آزادی ما حمله کنه مثل اونمو قهرمان میلیون مجاهدین دیگه از جان خود تیر هستیم، از خاک و ناموس خود تیر نیستیم. سلامت باشی برادران، خدا حفظتان بکنه. من تشکری میکنم از احساس پاکتان، از احساس فوق‌العاده‌تان. انشالله همراه مجاهدین، همراه قماندان صاحبا و در رأس همه ما علمای جیب کشور ما انشالله خدا بخواید مقاومت ما را، ایستادگی ما را رای احمد شاه مسعود زنده کردیم و